دوستان سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و توی این ویدیو قراره که در مورد گوشی هواوی نووا 11 آی با هم صحبت بکنیم. همون ابتدای ماجرا باید بهتون بگم که خیلی ظاهر زیبایی داره، خیلی خوش ساخته، که در ادامه قراره که در مورد مشخصاتش و اینکه چه عملکردی رو میتونه بهتون ارائه بده توضیح بدم. خب از طراحی این گوشی شروع میکنم که بسیار طراحی زیبایی داره. به نظر من دو تا رنگ داره، یه رنگ سبزم داره که این رنگ سیاه به نظر من کلا توی لول دیگه یه رنگ سیاه مات به همراه رینگ های طلایی که باعث شده که خیلی طراحی جالبی داشته باشه. بدنی که خب از جنس پلاستیک، لبه های اون به صورت تخت طراحی شدن و یه باتری 5000 میلی آمپر ساعتی توی اون وجود داره که تا یه روز به راحتی میتونه باهاتون همراهی بکنه، حتی بیشتر. و یه شارژر 40 واتی هم که توی جعبه وجود داره که ارزش خرید این گوشی رو بالاتر میبره. سمت راست سنسور اثر انگشت رو داریم که با پاور باتن یکی شده، سرعت قابل قبول رو میتونه بهتون ارائه بده، به همراه دکمه برای کم و زیاد کردن صدا. بالای گوشی درگاهی که میتونید یا از دو تا سیم کارت استفاده بکنید یا به جای یکی از سیم کارت ها از یه دونه مموری میکرو SD که اگه دوست داشتید میتونید ظرفیت گوشی رو افزایش بدید. ظرفیت خود گوشی به صورت پیش‌فرض 128 گیگابایته. سمت چپ چیزی وجود نداره. پایین گوشی پورت USB Type-C رو داریم به همراه اسپیکر مونویی که براش در نظر گرفته شده که میتونه بلندی صدای قابل توجهی رو بهتون ارائه بده. Because of these people, I'm beginning to understand real peace. Roberto, this is my wife. Ciao, ciao. Oh. And I'm starting to believe. Ciao, Gianco. They see you as one of us now. This is where I'm supposed to be. چیپستی که توی گوشی هواوی نووا 11 آی وجود داره اسنپ دراگون 680 که توی خیلی از گوشی‌ها این چیپست رو دیدیم. عملکرد خیلی نرمالی رو میتونه بهتون ارائه بده، حتی بازی سبک رو میتونید باش پیش ببرید، ولی برای گیمینگ خیلی بهتون پیشنهاد نمیکنم. و از اون ور ماجرا خیلی پاور افیشنت یا مصرف بهینه‌ای داره و این کمک میکنه که شارژدهی مناسبی رو بتونید از این گوشی انتظار داشته باشید. 8 گیگابایت هم رم اونه و این کمک میکنه که موقع کار کردن باهاش قشنگ اون حس روون بودن همه چی بهتون منتقل بشه. در مورد نرم افزار اون هم باید بهتون بگم که EMUI 12 روی اون وجود داره که یه ورژن کاستم از اندروید و سرویس های موبایلی گوگل به صورت پیش‌فرض روی اون وجود نداره. اما خب یه راهی وجود داره که با نصب کردن یه اپلیکیشنی به اسم جی باکس میتونید اپلیکیشن های گوگل رو خیلی تر و تمیز داشته باشید. برای مثال من یوتیوب، گوگل مپس و جیمیل رو روش نصب کردم، بدون هیچ مشکلی اجرا شدن و آیکون همه این اپلیکیشن ها روی هوم اسکرینتون هم وجود داره که بتونید سریع به اونا دسترسی داشته باشید. موضوعی که وجود داره اینه که موقع لاگین کردن یه وارنینگی براتون میاد. توی کیس من انگار که تمام این اپلیکیشن ها توی گوشی گلکسی S20 5G داشتن لاگین می شدن که احتمالاً امن‌ترین حالت ممکن نیستش و نشون میده که شما مستقیما با سرورهای گوگل در ارتباط نیستید و یه راه سومی برای دور زدن این ماجرا وجود داره. ولی خب از اون ور ماجرا نکته مثبتش اینه که وقتی شما توی یکی از این سرویس ها لاگین میکنید، مثلا جیمیل، توی بقیه اونها هم لاگین میشین و نیازی نیست که جداگونه برای هر اپلیکیشن بخواید این کار رو تکرار بکنید. حتی خیلی جالب بهتون بگم که حالت فلوتینگ یوتیوب هم به راحتی روش کار میکنه. میتونید اون رو جابجا بکنید توی صفحه نمایشتون و بجز اپلیکیشن های گوگل بقیه اپ هایی که خیلی معروف و محبوب هستند رو هم توی این اپ جی باکس بهشون دسترسی دارید، مثل اینستاگرام، توییتر، پینترست یا اسپاتیفای. میتونید همه اونها رو دانلود بکنید و ازشون استفاده بکنید. خیلی رابطه کاربری نرم و روونی داره و کار کردن باش لذت بخش. موقعی که از سمت بالا راست سوایپ میکنید به کنترل سنتر دسترسی دارید و از سمت چپ هم به نوتیفیکیشن ها دسترسی دارید. یه نکته جالب اینه که وقتی روی بعضی از اپلیکیشن ها سوایپ آپ میکنید، یعنی به بالا اونا رو میکشید، تبدیل به یه ویجت میشم. مثلا برای اپلیکیشن میوزیک و نوتس من این رو امتحان کردم که خب اونا رو تبدیل به یه ویجت میکنه. وقتی هم که سمت چپ سوایپ میکنید خیلی شبیه iOS، اونجا هم یه سری ویجت وجود داره مثل آب و هوا یا تعداد قدمایی که برداشتید رو میتونید ببینید. یه دستیار صوتی هم داره به اسم سیلیا که اونم انگار که ترکیبی از گوگل اسیستنت و سیری ظاهرش که حداقل اینطوریه. تستش کردم، کارهای نرمال رو میتونید باش پیش ببرید. مثلا اگر بخواید با یه نفر تماس بگیرید یا اگر بخواید به واسطه دستور صوتی یه سرچی رو انجام بدید
انجام میده و مشکلی نداره. خیلی منو یاد روزهای اولی که بیکسبی توی گوشی‌های سامسونگ وجود داشت میندازه. اگر دنبال اپلیکیشنی میگردید که توی اپ گالری نبود، به راحتی میتونید از پتا سرچ استفاده بکنید که در واقع میاد و دیتابیس چند تا سایت رو بهتون نشون میده. مثلا میره و از سایت APK پیور اون APK فایل رو پیدا میکنه و کار نصبش رو خیلی سریع میتونید توی گوشی هواویتون داشته باشید. و نکته آخر در مورد اپ گالری که اونجا میتونید اپلیکیشن های مورد نظرتون رو پیدا بکنید و نصب بکنید. اپ های فارسی بیشتری رو اونجا داریم میبینیم، مثل ایرانسلمن، اسنپ، دیوار یا نشان که میتونید به راحتی اونا رو نصب بکنید و ازشون استفاده بکنید. هواوی اومده از یه صفحه نمایشی 6.8 اینچی توی اون استفاده کرده که رزولوشن فول اچ دی پلاس داره. خیلی خوبه، همه چی تو شارپه و نکته مثبت در موردش اینه که رفرش ریت 90 هرتزی رو میتونید توی این صفحه نمایش تجربه بکنید. موقع اسکرول کردن توی منوها همه چی خیلی نرم و روونتر به نظر میرسه. میتونید رنگ های اون رو از طریق منو تغییر بدید و یه حالت ای بوک مود داره که من خیلی دوست داشتم که توی بقیه گوشی ها هم این حالت رو ببینیم. همه چی رو سیاه و سفید میکنه که برای مطالعه میتونه خیلی گزینه مناسبی باشه. در مورد روشنایی هم که در اختیارتون قرار میده توی محیط داخلی کاملا اوکیه، ولی خب وقتی که بیرون زیر نور مستقیم آفتاب میخواید باهاش کار بکنید شاید خیلی شگفت زدتون نکنه، ولی کارتون رو راه میندازه. دوربین سلفی هم به شکل حفره توی اون طراحی شده که نسبت به حالت قطره‌ای به نظرم گزینه بهتری. میرسم به دوربینای این گوشی که خب یه دوربین برای تشخیص عمق وجود داره که عملکرد نسبتاً قابل قبولی رو میتونه بهتون ارائه بده. و خب در مورد دوربین اصلی باید بهتون بگم که رزولوشن 48 مگاپیکسلی داره. عکسای شارپی رو میتونید باهاش ثبت بکنید. یه مقدار فوکوس هانتینگ داره، ولی خب توی نور روز عملکرد قابل قبولی داره. موقعی که نیاز به جزئیات بیشتر داشتید میتونید برید سراغ های رز مود و ازش استفاده بکنید. نایت مود هم توی این گوشی وجود داره، ولی خب خیلی نمیتونه عملکرد شگفت انگیزی رو در اختیارتون قرار بده. وقتی که برید توی اپ گالری این گوشی میتونید عکس‌ها رو با جزئیات متفاوت مشاهده بکنید که به نظر من خیلی عالیه. مثلا وقتی که سوایپ میکنید به جز اون اطلاعاتی که عکس باهاش ثبت شده یه هیستوگرام هم بهتون نشون میده که خیلی میتونه کمک کننده باشه. فیلترهایی هم که به صورت پیش‌فرض توی گوشی وجود دارن به نظر من خیلی خوب طراحی شدن. دوربین سلفی اون رزولوشن 16 مگاپیکسلی داره و میتونه کارتون رو راه بندازه. در مورد تصویربرداری هم باید بهتون بگم که ماکسیموم با رزولوشن فول اچ دی و سرعت 30 فریم بر ثانیه میتونید باهاش تصویربرداری بکنید. EIS یا OIS نداره و باید سعی بکنید که خیلی تکون نخورید که بتونید تصویر نسبتا خوبی رو با گوشی هواوی نووا 11 آی ثبت بکنید. خب در نهایت باید بهتون بگم که گوشی هواوی نووا 11 آی رو به همه کسایی پیشنهاد میکنم که دنبال یک گوشی با ظاهر زیبا میگردن که بتونه کارهای روزمرهشون رو به خوبی انجام بده و مشکلی رو از این بابت نداشته باشن. توی کامنت ها بنویسید که نظر شما در مورد این گوشی چیه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید و اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید. یادتون باشه که توی کانال یوتیوب ما میتونید ویدیو رو به کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.